سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من امروز اومدم مسجد جامع گنبدخانه تاج الملک. میخوام یکم در مورد آسیب‌ها و مشکلاتی که این مکان داره باهاتون صحبت بکنم. اگر که مسجد جامع رو بازدید کرده باشین احتمالاً دیدین که داخل حیاط یه تعداد خیلی زیادی کبوتر هستن که این کبوترها با وجود اینکه خیلی معصوم و قشنگ به نظر میرسن، ولی متاسفانه برای بنای تاریخی یه آسیب خیلی بزرگ و جدی به حساب میان. به خاطر اینکه کبوترها وارد بنای تاریخی میشن و یه سری نقاطی رو که احتمالاً خیلی از دسترس ما خارجیه، یه سری لبه ها، یه سری گوشه هایی رو که خیلی شاید در معرض دید هم نباشه پیدا میکنن و روی این لبه ها میشینن. بعضا لونه درست میکنن، تخم میذارن و همینطور زاد و ولد میکنن و مشکل اصلی که ایجاد میکنن اینه که این فضله کبوترها روی نمای بنا شره میکنه و میریزه پایین، مثل چیزی که الان توی این قسمت از نما داریم میبینیم. و متاسفانه فضله کبوتر به خاطر ترکیبایی که داره خیلی برای نما آسیبزا هست و آسیب‌هایی رو میتونه ایجاد بکنه که برگشت ناپذیر باشن. به خاطر همین معمولاً توی بناهای تاریخی میان روی این لبه ها یه ردیف میخای بلندی رو به صورت عمودی قرار میدن، یعنی با یه قطعه چوب اینا رو فیکسش میکنن تا امکان نشستن کبوتر روی این لبه ها از بین بره و به همین راحتی مشکلی که انقدر بزرگ و غیر قابل جبران هست میتونه حل بشه و کنترل بشه. الان همونطور که میبینید اینجا روی این لبه فضله های کبوتر رو میبینید که ریخته، یا مثلا توی یه ارتفاع بالاتری اینجاها این لکه های سفیدی که میبینین همه به خاطر فضله کبوتر ایجاد شده. الان این قسمت کتیبه گنبدخونه هست، کتیبه‌ای که سال ساخت بنا رو 481 ذکر کرده، یعنی این کتیبه الان 1000 سال قدمت داره و واقعا نباید از این موضوعی این چنینی آسیب ببینه. مشکل دیگه ای که داره اینه که به خاطر اینکه کبوترها اینجا خیلی زیاد شدن و هی دارن زاد و ولد میکنن و هی تعدادشون اضافه میشه، همزمان داره تعداد زیادی هم گربه وارد مسجد میشه. حالا گربه ها چه مشکلی ایجاد میکنن؟ گربه ها میان و کبوترها رو شکار میکنن و خودشون دوباره یه آلودگی دیگه اضافه میکنن. به چه شکل؟ الان من نمونه‌ش رو اینجا نشونتون میدم. اینا بقایای کبوتراییه که توسط گربه ها شکار شدن، یعنی یه آلودگی خیلی زیادی از پر و استخون و قسمتایی که حالا گربه ها نخوردن اینجا باقی میمونه. علاوه بر این خود گربه ها دوباره یه آلودگی ایجاد میکنن، یعنی تمام اینجا کنار دیوار اگر که دقت بکنین اینا متاسفانه همه ادرار و مدفوع گربه هاست که متاسفانه خیلی هم بوی بدی میده و تو قسمت‌های مختلف مسجد اینا هست متاسفانه، به خاطر اینکه تعداد گربه ها هم هی داره به دنبال تعداد کبوترها اضافه میشه. بنابراین یه مشکلی که خیلی راحت میتونه حل بشه هی داره گسترش پیدا میکنه و کم کم تبدیل شده به یه همچین وضعیتی و واقعا برای یه بنایی که غیر از این که ثبت ملی، ثبت جهانی هست، ثبت یونسکو هست، خیلی بده که یه همچین شرایطی داشته باشه. حالا غیر از این مشکلی که کبوترها و گربه ها ایجاد کردن توی این بنا که این مشکل خیلی راحت میتونه رفع بشه، یعنی گفتم فقط با یه سری میخ و چند تا قطعه چوب و یه سری حالا نظافت های دقیق حرفه‌ای. غیر از این مشکل دیگه‌ای که خیلی مهم هست برای گنبدخانه بحث رطوبت صعودیه که از زمین رطوبت به سمت بالا حرکت میکنه و داخل جرزهای بنا این رطوبت میاد بالا. یه قسمتی از آثار رطوبت رو همینجا میتونین ببینین و اینجا باز اثر رطوبت هست
اینجاها حالا شاید یکم مخفی باشه ولی اثر رطوبت پشت این لایه اندود هست و قسمت پایینم که میبینید اصلا اندودها ریخته و همینطور این رطوبت ادامه داره. اینجا اگر دقت بکنید دیگه کم کم آجرها هم داره میریزه بیرون و این رطوبت یه رطوبت فعاله، یعنی رطوبتی نیست که یه مقطعی دوره‌ای بوده باشه و الان نباشه. نه، این رطوبت همچنان فعاله، همچنان عاملی هست که داره آسیب میزنه، مثل یه بیماری پیشرونده است. و این قسمت که الان میبینید ضلع شمالی گنبدخونه است. پشت اینجا یه کوچه است و همونطور که میبینید تمام این ضلع شمالی الان درگیر رطوبته. بنابراین به احتمال خیلی زیاد عامل رطوبت مربوط میشه به کوچه‌ای که پشت مسجد قرار داره. حالا میریم قسمت پشت این دیوار و پشت مسجد توی قسمت کوچه رو هم با هم میبینیم تا بیشتر شرایطش رو نگاه بکنیم چجوریه. خب یکی از کبوترهایی که صحبتش بود الان این بالا لونه داره و داره ما رو نگاه میکنه. خب این طرف میشه قسمت غرب گنبدخونه تاج الملک. اینجا هم باز میبینید اینا مربوطه به کبوتراست. خب این دیواری هم که میبینید باز پشتش همون کوچه‌ای هست که صحبتش بود و اثر رطوبت سعودی رو هم دارین میبینید و البته در نظر داشته باشیم که این رطوبت سعودی الان در شرایطیه که 8 ماه هیچ بارندگی اصفهان نداشته و این نقطه جایی هم هست که هر روز آفتاب میخوره و با این حال میزان رطوبت اینجا انقدر زیاده. اینجا که الان سمت کوچه هست و اگه که دقت بکنین هرچی که به سمت مسجد من برمیگردم میبینیم میزان رطوبت داره کمتر میشه. بنابراین عامل رطوبت به کوچه برمیگرده. این رطوبت انقدر مزمن شده که هم ملات‌ها رو از بین برده هم آجرها رو. حالا من یه توضیح بدم. وقتی که ملات استفاده میشه بین آجرها، این ملات 2 تا کار انجام میده. یکی این که این آجرها رو به هم پیوسته نگه میداره و این آجر که یه عنصر خیلی کوچیک هست دیگه اینجا تکیه عمل نمیکنه، بلکه تبدیل به یه عنصر پیوسته‌ای مثل یک دیوار، یک جرز بارور میشه و میتونه یک بنای عظیمی مثل این گنبدخونه رو برپا نگه داره. بنابراین این ملاته که میاد و آجرها رو به هم پیوسته میکنه و این اتفاق رو شدنی میکنه. کار دومی که این ملات میکنه باید اینقدر مقاومت داشته باشه که وزن رو از آجرهای بالایی تحمل بکنه، انتقال بده به آجرهای پایینی. ولی در اثر رطوبتی که مزمن شده باشه این ملات میاد و میپوسه، پودر میشه و هر دو خصلت خودش رو از دست میده. یعنی الان اگر اینجاها دقت بکنیم میبینیم که بین آجرها خالیه به خاطر اینکه این ملات پودر شده و ریخته پایین. چون ملات دیگه توان چسبندگی نداره، بین آجرها اتصال دیگه برقرار نکرده، توان تحمل بار رو هم نداره، یعنی در اثر وزنی که روش هست آروم آروم داره پودر میشه و میریزه پایین. به خاطر همین میبینید که بین آجرها خالیه و روی زمینی حجم خیلی زیادی خاک به اضافه آلودگی‌هایی که گربه‌ها ایجاد کردن ایجاد شده. ولی این رطوبت انقدر مزمن بوده، انقدر طولانی مدت بوده که غیر از این که ملات‌ها از بین رفته آجرها هم پوسیده. یعنی ما الان داریم میبینیم خیلی راحت آجرها داره پودر میشه و خودش آروم آروم داره تخریب میشه.
ببینید تمام آجرها داره دونه دونه ترک‌های ریز میخوره و آروم آروم داره تخریب میشه. این اتفاق کجا داره میفته؟ دقیقاً توی پایه گنبدخونه، یعنی جایی که تمام وزن این گنبدخونه اینجا داره وارد میشه و اگر که مشکلی پیش بیاد به راحتی میتونه تو قسمت‌های مختلف بنا ترک ایجاد بکنه. یعنی در حالی که در قسمت بالا گنبد تاج الملک داره مرمت میشه، ولی دقیقاً مصداق همون شعره که میگن خانه از پای بست ویران است و توی پایه ها یا همچین مشکل عمده‌ای وجود داره. حالا بریم پشت این دیوار رو ببینیم که داخل کوچه میشه. منتها برای اینکه ویدیو طولانی نشه من اینو اینجا قطع میکنم و ادامش رو از سمت کوچه با هم دیگه میبینیم. خب من اومدم پشت همون دیواری که از سمت مسجد فیلمش رو نشونتون دادم. این گنبدخانه و این قسمت های پایین با اینکه سنگی هست و ملات سیمان، ولی اگر دقت کنین بین سنگا همش خالی شده. این ملات سیمان به خاطر رطوبت مزمنی که بوده همش پودر شده، ریخته و حتی خود سنگ هم رطوبت رو گرفته به خودش و این اتفاق تا آخر این دیوار ادامه داره و حتی رطوبت خیلی بالاتر هم اومده، حالا اگر که توی این فیلم مشخص باشه. خب حالا بریم یه دور مسجد بزنیم. اینجا مقبره مجلسی هست که در قسمت شمال غربی مسجد قرار گرفته. این مشکل رطوبت صعودی متاسفانه دور تا دور مسجد وجود داره. دلیلش احتمالاً مربوطه به نشت آبهایی هست که حالا شاید مربوطه به سیستم فاضلاب باشه، حالا دقیق نمیشه گفت، باید بررسی بشه، و سیستم کفسازی که احتمالاً باعث شده که این رطوبت به سمت مسجد و دیوارهای آجریش هدایت بشه. خب اینجا پشت سرویس بهداشتی مسجد الان ما هستیم. خب میزان رطوبت صعودی رو ببینیم که این رطوبت تا چه ارتفاعی رفته بالا. این هم متاسفانه رطوبتیه که مزمنه، خیلی طولانی مدت این اتفاق افتاده و این هم یکی از ورودی‌های مسجد هست. این رطوبتی که اینجا روی این دیوار هست، روی دیوارهای داخلی سرویس بهداشتی هم به همین شدت وجود داره و بنابراین من میخوام که واقعا به صورت خیلی اورژانسی این سرویس بهداشتی تعطیل بشه و اون عامل ایجاد رطوبت هم توی این قسمتی که انقدر رطوبت شدید و زیاد هست و هم دور تا دور مسجد پشت گنبد تاج الملک این عامل رطوبت پیدا بشه، کنترل بشه، قسمت‌های آسیب دیده فرسوده مرمت بشه و این شرایط بغرنجی که وجود داره کنترل بشه. الان اگر این ملات و آجرها رو نگاه بکنید پوسیدگیش دقیقاً مشخصه که در چه حدی هست. ببینید اینجا رو. واقعا بنایی که انقدر نفیس و ارزشمند هست، بنایی که بیشتر از 1000 سال قدمت داره از نظر طراحی و خیلی ویژگی‌های معمارانه و ویژگی‌های تاریخی و هنری بسیار نفیس و ارزشمند محسوب میشه، واقعا در شأنش نیست که یه چنین شرایطی داشته باشه. ما قرار نیست که میراث فرهنگی رو مصرف بکنیم.
ما امانتدار این میراث هستیم. این میراث فقط برای ما نیست، متعلق به کل جامعه بشریت و نه فقط برای الان بلکه برای نسل‌های آینده هم هست. اگر به خاطر این شرایطی که وجود داره این آسیب همچنان فعالیتش رو ادامه بده، مثل یک بیماری، مثل یک سرطانی که پیش رونده است، این آسیب همچنان گسترش پیدا میکنه، ادامه پیدا میکنه و شرایط جدیتری را ایجاد میکنه، آسیب های جدیتری را ایجاد میکنه و واقعا نسل‌های آینده ما رو به خاطر این کمکاری و سهلنگاری نمیبخشن. بنابراین من واقعا خواهش میکنم از میراث فرهنگی، شهرداری، اداره نوسازی بهسازی، اداره آب و فاضلاب و هر ارگان دیگه‌ای که مرتبط هست به اینکه این شرایط مسجد رو بررسی بکنن، این گذرها بررسی بشه و عامل رطوبت پیدا بشه، من از همه‌شون خواهش میکنم که همکاری کنن و جلوی این شرایط بغرنج رو بگیرن. واقعا مسجد جامع نباید تو این وضعیت باشه. این رطوبت صعودی که میبینین دور تا دور مسجد وجود داره. دور تا دور مسجد داره از پایین تمام دیوارها آسیب میبینه، تمام قسمت پایه ها، جایی که وزن جرزها تا خاروش هست، همش داره در اثر رطوبت فرسوده میشه و اینها کم کم باعث میشه که ترک ایجاد بشه. ترک ها میتونه باز گسترده بشه، اضافه بشه، بیشتر بشه و انقدر شرایط میتونه بغرنج بشه تا به تخریب کامل یک بنا برسه. یعنی رطوبت صعودی اصلا عاملی نیست که بخوایم دست کم بگیریمش. کما اینکه یه موردش رو ما توی شمال مسجد، توی جنوب مسجد داشتیم. حالا بریم تا من اونجا رو نشونتون بدم. خب قسمت جنوبی مسجد، گنبد نظام الملک، کماکان همین مشکل رطوبت صعودی وجود داره. توی پایین دیوارها میبینید اثر رطوبت ها و این اتفاق دو طرف گذر افتاده، یعنی سمت راستم روی بناهایی که سمت راست هستندم این رطوبت صعودی وجود داره. پارسال، یعنی تقریبا 1 سال پیش، این خونه‌ای که اینجا سمت راست هست و الان می‌بینید یه دیوار نوسازی هست کنار همین اتومبیل که پارک شده، این ساختمان، این خونه‌ای که اینجا بود به خاطر همین رطوبت صعودی تخریب شد. یعنی رطوبت صعودی انقدر میتونه به صورت آروم، بی صدا، مزمن پیش رونده باشه تا جایی که منجر به تخریب کامل یه ساختار معماری بشه. و اینجا این سمت توی مسجد ما میبینیم که یه پشتبند سنگی و سیمانی اجرا کردن. ما این رطوبت رو نمیبینیم چون توی سیمان و سنگ رطوبت دیرتر خودش رو نشون میده، ولی همون رطوبتی که این طرف رو تخریب کرد این سمت هم وجود داره، وارد مسجد میشه، روی قسمت‌های آجری بیشتر خودش رو نشون میده. محراب گچبری که مال مسجد اولیه است، احتمالاً حدود 1200 سال قدمت داره و گچبری هست، به خاطر همین رطوبت داره پودر میشه و از بین میره. و این اتفاقی که اینجا افتاد، بنایی که اینجا خراب شد، به خاطر این بود که این از خشت بود. این طرف مسجد جامع از آجره. یعنی رطوبت همون رطوبت، فرایند همون فراینده، فقط به خاطر تفاوت خشت و آجر این زمانش فرق میکنه. یعنی این بنا زودتر تخریب شد و واقعا باید یه اخطار و یه هشداری باشه که این میتونه متاسفانه آینده هر بنای تاریخی باشه. امیدوارم که همچین شرایطی پیش نیاد و
در همین جا این آسیب و این عوامل مخلی که هست کنترل بشه، مرمت بشه و بناهای تاریخی به بهترین شکل خودش حفاظت بشه. مرسی که با من همراه بودین.